سلام، سیما هستم و اینجا کانال سی چاکلته. توی این ویدیو قراره در مورد این موضوع صحبت کنیم که شکلات یک سوسپانسیون یا یک امولسیون. با من همراه باشید تا جزئیات بیشتر رو باهاتون به اشتراک بگذارم. امولسیون در واقع یک مخلوط پایدار از دو تا مایع غیر قابل حل در یکدیگر هست، مثل ترکیب آب و روغن. حالا بخوایم اگر توی مواد غذایی ازش مثالی بزنیم، مثل سس های سالاد یا سس مایونز. در واقع این دوتا مایع با هم ترکیب نمیشن، بلکه میان از امولسیفایر استفاده میکنن تا یک ترکیب یک دست و یک نواخت و همگن ایجاد کنن. حالا سوسپانسیون چی هست؟ سوسپانسیون در واقع مخلوطی هستش که از دو تا فاز تشکیل شده، یکی فاز جامد، یکی فاز مایع. حالا این ذرات جامد در فاز جامد بدون اینکه بخوان حل بشن، در فاز مایع به صورت یک دست و یک نواخت پراکنده میشن. در سوسپانسیون اگر ذرات جامد اون پراکندگی یک نواخت رو در فاز مایع نداشته باشن، نهایتاً حالت ته‌نشین پیدا میکنن و در واقع توی سوسپانسیون برای اینکه ما بتونیم یک ترکیب یک دست و یک نواختی داشته باشیم، نیاز به هم زدن و ترکیب کردن، یعنی تکان دادن مداوم داره. با توجه به تعریف‌هایی که از امولسیون و سوسپانسیون داشتم، قطعاً الان میدونید دیگه شکلات یک سوسپانسیون هست که کوکوسالید و شیرین کنندمون جزء فاز جامد هست و کره کاکائو جزء فاز مایع هست. در واقع گرایندینگی که ما انجام میدیم باعث میشه که این سوسپانسیون یک بافت یک دست و همگنی داشته باشه. ذرات ما توی گرایندینگ کاملا ریز میشن و میتونه توی فاز مایع کاملا یک دست و یک نواخت پراکنده بشن. حالا بعد از گرایندینگ مرحله کنچینگ و مهمتر از اون مرحله تمپرینگ باعث پایداری اون سوسپانسیون ما میشه. به چه صورت؟ وقتی که تمپرینگ انجام میشه بهتره، یعنی بهتون توصیه میکنم که ویدیو مربوط به تمپرینگ رو حتما تماشا کنید که توی پلیلیست بخش تئوری شکلات هست. من لینکش رو داخل دسکریپشن هم میذارم. وقتی تمپرینگ اتفاق میفته و کریستالیزه شدن درست انجام میشه، اون فاز جامد و فاز مایع به صورت یک دست و یک نواخت و با نظم مشخصی کنار هم قرار میگیرن که این باعث میشه که این دو فاز از هم جدا نشن و سوسپانسیونی که در نهایت خواهیم داشت حالت پایدار داره، شکل جامدی داره و دو فاز رو به صورت مجزا ما داخلش نمیبینیم و در واقع یک دست و یک پارچه هست. حالا شاید براتون سوال پیش بیاد که اگر شکلات سوسپانسیون هست، چرا ما داخل شکلات امولسیفایر استفاده میکنیم؟ که رایج‌ترین امولسیفایری هم که داخل شکلات استفاده میشه لستین هست. همونطور که توی ویدیوهای قبلی هم راجع به لستین خیلی باهاتون صحبت کردم و بهش اشاره کردم، لستین جزو ترکیبات ضروری ساخت شکلات نیست و بیشتر جنبه تجاری و بازاری داره و در واقع کاری که امولسیفایر داخل شکلات انجام میده این هستش که باعث میشه که فت بلوم ایجاد نشه و در اثر نوسانات دما در حین نقل و انتقال کره کاکائومون از کوکوسالیدمون جدا نشه. در صورتی که اگر لستین داخل شکلات استفاده نشه، باز ما یک سوسپانسیون یک دست و یک نواخت رو خواهیم داشت، اما با کوچکترین نوسان دمایی ما یک حالت غبارآلود روی سطح شکلاتمون خواهیم داشت
که این همون فت بلوم هستش که از نظر تجاری علاوه بر این که لستین رو استفاده میکنن تا ظاهر شکلات مناسب بمونه تا زمانی که به دست مصرف کننده میرسه، میزان مصرف کره کاکائو رو کاهش میدن که در نهایت قیمت نهایی محصول مقرون و به صرفه تر خواهد بود. همونطوری که گفتم برای اینکه ما یک شکلات یک دست و یک نواخت داشته باشیم، با توجه به اینکه میدونیم الان شکلات یک سوسپانسیون هست، مرحله گرایندینگ خیلی مرحله مهمیه. برای همین هم هست که من توی ویدیوهای ساخت شکلات بهش اشاره کردم که اگر بذارین شکلاتتون 48 ساعت و یا حتی بیشتر داخل دستگاه بمونه، علاوه بر این که بافت نرمتر و ماوسفیل بهتری خواهیم داشت، در واقع محصول پایدارتری خواهیم داشت. الان با توجه به تعریفی که از سوسپانسیون براتون داشتم، این پایداری رو میتونید کامل درک کنید که وقتی ذرات ما کاملا ریز میشن، خیلی راحت تر با کره کاکائو داخل شکلات پیوند برقرار میکنن و این پیوند وقتی تعداد این پیوندها زیاد باشه، شکستن پیوندها سخت‌تر میشه. برای همین حالت محصول ما در شرایط مختلف، البته اگر شرایط بهینه باشه برای نگهداری، پایدارترین حالت خودش رو خواهد داشت. برای همین گرایندینگ خیلی مرحله مهمیه و بعد از گرایندینگ تمپرینگ اون پایداری محصول نهایی ما رو و در واقع سوسپانسیون ما رو تضمین میکنه. ممنونم که تا انتهای ویدیو همراه هم بودین. اگر ویدیو رو دوست داشتین حتما لایک کنید و اگر کانالمون رو دنبال نمی کنید با سابسکرایب کردنتون از کانالم حمایت کنید.